آیا همستر کامبات در ماه جولای طبق قولش لیست خواهد شد یا مثل تپس آب بدقولی میکنه؟ درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتمیاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم از هر جا این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو میبینید حال دلتون عالی باشه. تاریخ لیست شدن هر ایردراپی که شما تو شرکت میکنید یا قیمت سکایی که شما ماین میکنید یکی از جذابترین مطالبیه که میشه در مورد ایردراپ ها صحبت کرد. همستر کامبات که تا الان تونسته طبق اعلامی که کردن 250 میلیون کاربر جذب کنه، همه منتظر اینن که کی قراره لیست بشه. دوستان این نکته رو باید بهتون اشاره بکنم که همیشه دقیق ترین و بهترین منبع تاریخ لیست شدن خود این ارزها رودمپی است که میدم بیرون. طبق تصویری که دارید میبینید خود همستر کامبات کاملا مشخص و کاملا واضح داخل رودمپش اعلام کرده که ما قرار جولای در واقع لیستش بکنیم و اگر رودمپ شما نگاه بکنید تمام مراحل تاکنون طبق تاریخ انجام داده و هیچ گونه بدقولی انجام نداده. بنابراین ما الان توی 14-15 جولای هستیم و 15 روز دیگه حداقل وقت داریم برای لیست شدن همستر کامبات. یه نکته هم اشاره بکنم که همین امروز همستر کامبات از دسترس خارج شد و خیلی‌ها ترسیدن و فکر کردن که واقعا هک شده یا اینکه کلاهبرداری یا اسکم شده، ولی لحظاتی بعدش خود پیج همستر کامبات اعلام کرد که ما داریم آپدیت میکنیم و حواسمون هستش که این مشکل پیش اومده و من توی چنل تلگرامم این قضیه رو اعلام کردم و همچنین یک توییت هم زده که ایردراپ کامینگ. پس این نشونه خوبیه و ما خیلی نزدیک شدیم به لیست شدن ایردراپ همستر. اما چند تا نکته خیلی لازمه که اشاره بکنم بهش، که اینکه اخیراً همستر کامبات اومده به صورت ایمیلی با یک گروه ناشناسی یک مصاحبه رو انجام داده که نکات خیلی تأمل انگیزی توش در واقع گفته شده که بریم ببینیم که نکاتی که تو این مصاحبه بهش اشاره شده چیا هستش. اول نکته خیلی مهمی که اشاره شده به این که خیلی کاملا واضح گفتن که ما توی ماه جولای قراره لیست بکنیم، اما کاش مثل سریال‌های ترکیه کره‌ای لفتش ندن و حوصله کاربرا رو سر نبرن مثل تپس آب که خیلی از تپس آب ناامید شدن و اومد اون سازگار سینما و استریمایی که راه انداخت که مردم مجبور بشن ویدیوهاشون رو ببینن و یه مقدار کسب درآمد بیشتری داشته باشن. این نکته رو باید توجه بکنیم که کاربرا واقعا مدت زمان زیادی دارن روی این ایردراپ ها کار میکنن و اگه قرار باشه خیلی طولانی بشه واقعا خسته کننده میشه و مطمئنم که اگه همستر توی جولای لیست نشود 100% میتونه اعتماد مردم رو از دست بده. یه نکته ای رو من تو همه ویدیوها اشاره کردم دوستان، هدف از این ایردراپ ها بزرگ کردن جامعه آماری خودشونه. بنابراین تا اونجایی که میتونن کش میدن و فرصت ایجاد میکنن برای کسب درآمد بیشتر. همچنان که دارید میبینید تو یوتیوب چه پولایی دارن اینا میزنن به جیب و طبق اطلاعیه کوینتلگراف تا الان 5.2 میلیون دلار پول زدن به جیب که این اطلاعیه تقریبا مال یک هفته 2 هفته پیش بوده که الان فکر میکنم مرز 7 میلیون الی 8 میلیون دلار رو پشت سر گذاشته باشه. بنابراین من فکر میکنم که همیشه هم اعلام کردم این ایردراپ ها به همین راحتی این جامعه آماری که دستشون هست رو از دست نمیدن. تا اونجایی که میتونن به طرف تبلیغات خواهند رفت، تا اونجایی که میتونن ویدیوهای یوتیوبشون افزایش میدن. اما تو این مصاحبه کاملا مشخصه که اینا یک سازوکاری رو میخوان ببرن جلو که احتمالاً این داستان ایردراپ قراره که حالا ادامه داشته باشه و این قصه سر دراز دارد. نکته‌ای که خیلی مهمه بهش اشاره داشتن که نات کوین 20% از کاربرانشون رو در واقع بن کرد و بهشون ایردراپ نداد و گفته اشاره کرده که ما احتمالاً در همین درصدها مقداری از کاربرانمون رو بن بکنیم و
و گفته مخصوصا اونایی که از ربات ها استفاده کردن و در واقع کلیکرهای اتوماتیک رو به این صورت. اما نکته خیلی جالبی که اینجا اشاره کرده، گفته که ما فعلا برنامه برای اونایی که مولتی اکانت هستن نداریم، با اینکه برخلاف پالیسی و قوانینشون بوده اما فعلا برنامه‌ای در موردشون نداریم. این خودش نشون داره میده که میخواد مردم رو پای کار نگه داره. این خبر خوبیه برای مولتی اکانت ها و یه ذره سختگیری شد تو بحث مولتی اکانت کمتر کرده و یه مقدار نگرانی بچه‌ها کمتر خواهد شد با توجه به صحبت اخیره، چون قبلا خیلی پافشاری داشتن نسبت به مولتی اکانت ها و ربات ها و اینا، ولی اخیراً اعلام کردن که ما فعلا برنامه خاصی برای مولتی اکانت ها نداریم. اما با این حساب بازم دوستان مراقب باشید، مولتی اکانت ها به نظر من بازم نباید انجام بشه و طبق تصویر کم کم اینا چون اومده نزدیک لیستینگ هستند دارن شروع میکنن به بند کردن و بلاک کردن اکانت ها. مثل تصویر داره سختگیری هاشون شروع میشه. خیلی مراقب باشید. تا الان زحمت کشیدید، خیلی ماین کردید و پروفیت پر اوراتون رو بردیم بالا و ممکنه این زحمتشون از بین بره. دوستان خیلی ها باز صحبت میکنن در مورد پروفیت پر اور و اینکه سکامون به چه صورت باشه. بازم تکرار میکنم دوستان 100% پروفیت پر اور خیلی مهمه، اما از تعداد سکاتون هم غافل نشید، چون لیگتون رو باید ببرید بالا. حداقل لیگتون رو ببرین بالا تا رتبه 9 برسونید، 1 میلیارد سکه رو جمع بکنید. هنوز فرصت هست، فکر کنم 10-12 روز دیگه سعی کنید حتما به 1 میلیارد برسید، لیگتون رو یه درجه دیگه ببرید بالا، چون لیگ آخر که دیگه نزدیک 15-18 میلیارد اگه اشتباه نکنم یا 17 میلیارد، بالای 15 میلیارد سکل نیاز داره. فکر نمی کنم کسی بتونه به اون نقطه برسه، ولی حداقل شما در روز هر 3 ساعت به 3 ساعت برید 1 میلیارد دسترسی بهش راحته با توجه به دیلی کمبو ها و در واقع کد مورسا. شما فکر میکنم به 1 میلیارد راحت میتونید برسید، اما بعد اون دیگه شما میتونید 30% سکاتون رو نگه دارین، چون لیگتون رفته بالا و دیگه میتونید ازشون استفاده بکنید و سعی کنید تمام کارتاتون رو ارتقا بدید. کارت های جدیدی اومده، یه بخش وب 3 اومده که خیلی مهمه و با توجه به اینکه تو هر بخش از اینا 7 تا 8 تا کارت اضافه میشه، احتمالاً تو این 10-12 روز 5-6 تا کارت دیگه حداقل اضافه بشه و سعی کنید این کارت ها رو بخرید و افزایش بدید و پروفیت پر اورتون رو تا اونجایی که میتونید بالا ببرید. اما نیازی به لیگتون داشته باشید، حتما لیگتون رو حداقل تعداد سکاتون رو به 1 میلیارد برسونید که لیگتون افزایش پیدا بکنه. اما نکته دیگه ای که توی این مصاحبه بهش اشاره شده، همسا اعلام کرده ما یک پلتفرم آموزشی سرگرمی هستیم. خب با توجه به ویدیوهای آموزشی که تو یوتیوب میذاره و بازی خود همسا، خب این ادعا خب نمیتونه در واقع دور از انتظار باشه. اما ادعایی که دارن اینه که ما تارگت کاربر 1 میلیارد رو داریم و این عدد خیلی عدد بزرگه. ما تو کریپتوکارنسی، کل کریپتوکارنسی همچین عددی شاید به نصفش هم نرسیده باشه تعداد افرادی که با کریپتوکارنسی آشنا هستن و این یه مقدار دور از انتظار هستش. این خودش نشون میده که همستر حالا کار داره. حالا شاید در حد یک ادعا در واقع باقی بمونه، اما به احتمال خیلی زیاد این قضیه واقعا میتونه کش پیدا بکنه. طبق ادعای خودشون احتمالاً ایردراپشون و 2 مرحله‌ای خواهد بود. ایردراپ اولشون خب حالا تو جولای ممکنه اتفاق بیفته، اما یک ادعای دیگه‌ای کردن که خیلی خوشایند نخواهد بود برای کاربران. گفتن که ایردراپ دومش ممکنه تا 1.5 الی 2 سال آینده طول بکشه و این یه مقدار خیلی جالب نیست. امیدوارم که تو ایردراپ اول گینی خوبی به دوستان بده، هرچند که همیشه اعلام کردن بیشتر از $50-100 انتظار نداشته باشید و قرار نیست این ایردراپ ها زندگیتون رو عوض بکنه و سود اصلی ایردراپ موقعی که پروژه موفق بشه بتونه خودشو بیاد توی رنک 40-50 تای اول دنیای کریپتوکارنسی قرار بده، مثل نات بتونه رشد خوبی داشته باشه و یه رشد مثلا 3-4 برابری داشته باشه که حداقل اون $50-100 که قرار به شما تعلق بگیره یه رشد 2 برابری حداقل داشته باشه که بتونید شما سود خوبی داشته باشید. چون ابتدای امر 100% تعداد صفرهای زیادی رو کم خواهد کرد. دوستانی که در این مورد میخوان اطلاعات بیشتری داشته باشن، یه ویدیو در مورد قیمت ما اینجا ساختیم، نمیخوام بیشتر در موردش صحبت بکنیم، حتما اون ویدیو رو ببینید، بسیار میتونه مفید باشه براتون. خب این ادعای این که میخواد 2 مرحله این کارو انجام بده خودش نشون از اینه که
قراره کش پیدا بکنه این قضیه. خودتون میدونید که نات کوین فاز سومش شروع شده و این خودش نشون میده که اون ادعای بنده که گفتم اینا به همین راحتی این جامعه آماری رو از دست نمیدن کاملا اینجا داره خودش رو نشون میده. خب اینا با این کارها هدفشونه که 100% من توی ویدیوی بعدی در مورد فاز سوم نات کوین صحبت خواهم کرد که به چه صورت میتونید اینجا شما ایردراپ انجام بدید. من مطمئنم که همستر هم این کار رو خواهد کرد. بعد از لیست کردن مرحله اول یه سری تسکای دیگه هم اضافه خواهد کرد. خب اینا میتونه یه نکته دیگه هم اشاره بکنم تو این پرانتز دوستان، تعداد سکه‌هایی که قرار بین دوستان خب حالا پخش بکنن ممکنه همون اول شما نتونید همه رو برداشت بزنید. این میتونه یه سازوکاری باشه که فشار فروش ارز همستر رو کم بکنه. شما فکر کنید این همه کاربر یهو بخوام برن سکه‌هاشون رو بفروشن، قیمت دچار افت شدیدی خواهد شد و ممکن اصلا نابود بشه. به خاطر همین احتمالاً این سازوکار هم احتمالش هست که شما نتونید همه رو یهو در واقع انتقال بدید و بفروشید. ممکنه توی ماهای مختلف یک ماه یا دو ماه یه عدد اعلام بکنن بگن هر ماه اینقدر رو شما میتونید مثلا انتقال بدید به صرافی. حتما مراحل فروش همستر و سایر ایردراپ ها رو بر شما قرار خواهم داد، چطوری به کیف و پول انتقال بدید، از کیف و پول چطوری به صرافی و تبدیل به ریال بکنید. نگران نباشید، همه ویدیوها آماده شده و کم کم آپلود خواهد شد. دوستان مراقب افراد سودجو باشید. خیلی از دوستان توی این اینستاگرام و یوتیوب ممکنه اعلام بکنن آقا توی این در واقع ما داخل این صرافی لیست شده، بیاید ما برای شما بفروشیم. اصلا گوش نکنید به این اراجیف. من 100% ویدیوهای آموزشی کامل یعنی 0 تا 100 فروش همستر و سایر ایردراپ ها رو براتون قرار میدم. کیف پولتون رو به هر سایتی وصل نکنید، به هر شخصی لینک برای شما میفرسته به لینک کلیک نکنید. اینا همه اسکم و کلاهبردار هستند و اصلا به این قضايا فکر نکنید. شما اصلا برای فروش همستر نیاز به صرافی خارجی نخواهید داشت. راحت به یه صرافی ایرانی راحت میتونید ارزاتون رو تبدیل به ریال بکنید که 0 تا 100 رو برای شما قرار خواهم داد. یه کارت دیگه هم آپدیت اومده که روش اشاره کرده که ما 250 میلیون کاربر رو پشت سر گذاشتیم. میتونه کارت خیلی خوبی باشه، حتما بهش توجه داشته باشید. و روی این کارت یه عددی هست، خیلی‌ها فکر میکنن که مثلا این عدد به پایان برسه زمان لیست شدن هست، بلکه اینجوری نیست. در واقع شمارش معکوس هایی که روی کارت ها هست در واقع عمر اون کارت هست که شما میتونید اونو بخرید. اون به 0 برسه شما اونو در واقع از دست میدید و دیگه اون کارت رو نمیتونید بخرید. خب دوستان عزیزم، امیدوارم این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. بازم تکرار میکنم کیف و پولتون رو به هر صرافی وصل نکنید، منتظر بمونید. به زودی 0 تا 100 فروش کلی ایردراپ هایی که قرار با هم دیگه روش کار بکنیم رو برای شما قرار خواهم داد. چه بسا برای شما دوست عزیز که قرار تو دنیای ارز دیجیتال فعالیت بکنید، کار کردن با کیف و پول ها و صرافی ها از ابزارهای اولیه دنیای ارز دیجیتال هست که شما باید یاد بگیرید و میتونه بسیار براتون مفید باشه. خب دوستانی که با دنیای ارز دیجیتال آشنایی کمی دارن و به واسطه همین در واقع ایردراپ ها با دنیای ارز دیجیتال آشنا شدن اما نمیدونن از کجا شروع بکنن، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال هر آنچه که شما نیاز دارید توی این دنیای ارز دیجیتال یاد بگیرید و بتونید به کمک اون مهارت و ابزارها توی این دنیای کریپتوکارنسی سرمایه گذاری بکنید. داخل این پلیلیست قرار داده شده و هر روز در حال تکمیل شدن هستش و نیاز نیست که در هیچ دوره‌ای در واقع شرکت بکنید و پولی رو در واقع هزینه بکنید بابت این قضیه و مطمئن باشید که این کامل ترین مطالبی که جمع آوری شده اینجا و به ساده ترین زبان ممکن داخل این پلیلیست قرار گرفته شده. روز خوبی داشته باشید.